آقا سلام، خسته نباشید. حال شما خوبه؟ آقا در مورد این بنری که این بالا خورده چیزی میدونید؟ این نه اون بغلیش اصلا ندیدیدش؟ چرا یه نوشته مورد تبلیغ در مورد اسرائیل خب این چیزا رو آره کمک میکنه، چگونه به اسرائیل کمک میکنه. خب. منظورش اینه که با خرید یا استفاده از این مارکا ما دقیقا داریم به شرکت‌های اسرائیلی و دولت اسرائیل کمک میکنیم. مثل نسکافه، مثل مارکای تجاری دیگه که صاحبانش اسرائیلی هستن. خب بعد نظرتون چیه اینکه مثلا چه ربطی به نمایشگاه قرآن داره؟ چرا اینجا زده شده؟ اصلا نظرتون چیه در این رابطه؟ فکر میکنم منظورشون اینه که یه وظیفه شرعیه، یه وظیفه شرعی، همونطور که به ما توی این ماه عزیز میگن که وظیفه شرعیتون مثل روزه گرفتن همسه این چیزا، این هم یه وظیفه شرعی هر مسلمانیه که به اسرائیل کمک نکنه مواردی که باعث میشه که اسرائیلیا پیشرفت کنن، ثروتمندتر بشن، چاق‌تر بشن، این چنین چیزایی. به نظرتون چه فایده ای داره مثلا الان که اینجا هست دردی رو دوا میکنه؟ یه آگاهی دیگه، چرا درد دوونه؟ آگاهی، من تا الان نمیدونستم چه چیزی، ولی همین که یه نگاهی بین انداختم خیلی هم تعجب تو همین نمایشگاه بس بله، بیشتر با این مسئله آشنا شد. بله. نمایشگاه حالا دلیل شاید اون باشه، یه دلیل این که حجم خیلی زیادی از آدمایی که اینجا برای نمایشگاه تشریف میارن مطمئنا میتونن این معنی رو ببینن. اونایی که آگاهی نداشتن مثل من متوجه میشن و میدونستید که توی نمایشگاه هم غرفه با توجه به این مسئله تعبیه شده؟ به چشمتون خورده این نه، غرفه؟ ولی دیدم در مورد فلسطین صحبت کنم، ولی اینکه اسرائیل چنین چیزی رو گفته باشن من ندیدم غرفه‌شو. خیانت‌های اسرائیل رو دیدم غرفه‌ش، ولی اینکه چنین چیزایی نه من ندیدم. علاقه دارید که غرفه‌ش رو ببینید؟ بعدم نمیاد.